از خداوند دوری میکنی؟ چرا از خدای دوری میکنی که او آفریدگار توست؟ خداوندی که تو را از نیستی به هستی آورد، در تاریکی رحم مادر به تو جان بخشید. آیا تا به حال با وجود زیبایت دقت کردی؟ هر نفسی که میکشی با چشم که همه زیبایی های دنیا را میبینی، با گوش که میشنوی، با قلب که مهر را احساس میکنی، هر لقمه نانی که بر سفره داری، همه از لطف پروردگار مهربان است. چرا از خدای دوری میکنی که بی نهایت مهربان است؟ خدایی که در کودکی دستگیر تو بود تا تو جان بگیری. دوری از خداوند دل را تاریک می سازد. وقتی از یاد او غافل می شوی، آرامیش از قلبت می رود و همه وجودت را اندوه و بیقراری می گیرد. اما وقتی دوباره با او نزدیک می شوی، روشنی و امید در وجودت زنده می شود. ای انسان، خداوند تو را برای خودش آفرید تا بنده او باشی و در آغوش رحمتش آرام بگیری. اما دنیا با رنگ و زرقش